بسیار غم‌انگیز است. بدین سبب که اکنون در چنین ایامی که باید آهنگ انقلاب ملی پرطنین و هرچه بیشتر پیروزی بخش باشد، در مجلس شورای ملی کشور شاهنشاهی ایران دولت گزارشی را مطرح می‌کند که تمامی مفاد مقدمه مخصوص آن حاکی از حاکمیت به حق تاریخی و مالکیت بیچون چرای شاهنشاهی ایران بر جزایر بحرین میباشد. ولی نتیجه و روشی که در این مورد از سوی دولت به عنوان گزارش کار به مجلس شورای ملی ارائه شده است جز تعارض آشکار با تمامیت ارضی ایران و جز نقض اصل حاکمیت ملی و نیز تعارض صریح با سخنان شاهنشاه و برخورد آشکار با اصول مقررات و قوانین میهن ما چیزی دیگر نمی باشد. شما هم میدونید صحیح است آقای مهندس افضل. تاریخ قضاوت خواهد کرد که صحیح است. جناب آقای وزیر خارجه، جناب عالی تکنون به عنوان نماینده دولت در پیشگاه مجلس شورای ملی چنین گزارشی را ارائه نمی‌دهید. بیگمان به مفاد و محتویات گزارش عنایت کرده اید. من و دیگر دوستان گروه پارلمانی پیرانیست گزارش‌های وزارت خارجه را در این مورد و نیز کتاب جامعی را که اداره نهم سیاسیان وزارتخانه زیر عنوان بحرین از دوران هخامنشی تا زمان حال تنظیم نموده است به دقت بررسی کردیم. لابد جناب آقای مهندس هم به دقت بررسی فرمایید. جناب آقای وزیر خارجه، من اینجا درود میفرستم به روان پدر شما. او کسی بود که نگذاشت ننگ تجزیه در یک قسمتی از سرزمین ما بنشینه. او هم دوش بر رضاشاه بزرگ خوزستان رو نجات داد. جناب آقای وزیر خارجه، اشک در چشمای شما حلقه زده، در چشمای ما هم همینطور، در چشمای همه ملت ایران. نمیبایست شما این گزارش رو در مجلس مطرح میکردید. نمیبایست. این هاست لحظات غم‌انگیز. مستندات و دلایلی که در کتاب مزبور گردآوری شده است و آنچه که به طور اجمال در مقدمه مبسوط گزارش دولت بیان گردیده است و آن حد از استحکام، قاطعیت و صراحت حاکمیت و مالکیت شاهنشاهی ایران نسبت به جزایر بحرین می باشد که دیگر جای اندک تغییری باقی نمیماند. گزارشی بود که ملاحظه فرمودید نمایندگان محترم، چه دلایلی مستحکم تر از این، چه دلایلی قاطع تر از این. ما به اون آرمان شاهنشاهی ایمان داریم که از هر گوشه این سرزمین با ناخن چنگ دندان باید دفاع کنیم. غم‌انگیزه. هیچ تاریخ این مملکت غم اینقدر جانگاه ندیده، غم اینقدر سنگین احساس نکرده. بنا به همین ملاحظات از کموار ملت و دولت ایران بحرین را جزء لایتجزای ایران شناختند و بنا به چنین ملاحظاتی بود که به موجب تصویبنامه دولت وقت بحرین استان 14 میهن ما اعلام گردید و نیز بنا به چنین ملاحظاتی است که در گزارش‌های وزارت خارجه تصحیح گردیده است. این جمله است که در تمام گزارش‌ها و کتاب وزارت خارجه منعکسه. بحرین از زمان هخامنشیان که به عنوان یکی از توابع استان فارس اداره می‌شده تا به امروز